مسئله 3.25 توی این مسئله میگه که این زاویه تتا رو که مربوط به این سطح شیبدار هست با افق، میگه این زاویه تتا رو اگر فرض کنیم که داریم این سطح شیبدار رو هی مرتب زیادش میکنیم، این زاویه تتا رو طوری تعیین کنید که نیرویی که توی قسمت B به این کره داره وارد میشه 2 برابر نیرویی باشه که در قسمت A وارد میشه. خب من میام نیروها رو توی قسمت B و A می نویسمش. این نیرو توی قسمت A و زاویه‌ای که پیدا میکنه چقدر هست؟ یه 45 درجه داره به اضافه یه تتا. پس اینجا من زاویه 45 به اضافه تتا رو اینجا دارم. خب مؤلفه عمودی اینجا می شود، اگر نیروی اینجا رست رو بذاریم پی آ، مؤلفه عمودیش میشه پی آ سینوس 45 به اضافه تتا و مؤلفه افقیش میشه پی آ کوسینوس 45 به اضافه تتا. خب حالا توی B چی داریم؟ توی B هم ما این نیرو رو داریم که وقتی تجزیهش بکنیم این زاویه میشه چی؟ میشه 45 منهای تتا و زاویه عمودش میشه 45 به اضافه تتا. پس اینجا هم اگر من پی بی داشته باشم مؤلفه عمودی رو به بالاش میشه پی بی کوسینوس 45 به اضافه تتا و مؤلفه افقیش میشه پی بی در سینوس 45 به اضافه تتا. خب حالا میام معادلات تعادل رو می‌نویسم. یکی از معادلات تعادلی که من میتونم برای این بنویسم تعادل در جهت x هست، سیگما اف x برابر با 0. خب در جهت x چی دارم من؟ در جهت x یکی این رو دارم که هست پی کوسینوس 45 به اضافه پی آ کوسینوس 45 به اضافه تتا، می‌نویسم پی آ کوسینوس 45 به اضافه تتا. این مؤلفه بایستی با مؤلفه افقی برابر باشه، یعنی با مؤلفه افقی پی بی میشه پی بی سینوس 45 به اضافه تتا. خب ضمناً نکته‌ای که توی صورت سوال گفته بود ما میخوایم که پی آ 2 برابر پی بی باشه، یعنی میخوایم نیرویی که اینجا داره وارد میشه 2 برابر نیرو در نقطه بی باشه. پس پی آ 2 برابر پی بی هست. خب میتونم به جای پی آ مقدار 2 تا پی بی رو جایگذاری بکنم. به جای پی آ میذارم 2 تا پی بی. خب پی بی از طرفین ساده میشه و میتونم این کوسینوس رو هم ببرم سمت راست. چه اتفاقی میفته؟ میشه سینوس 45 به اضافه تتا تقسیم بر کوسینوس 45 به اضافه تتا که میشه تانژانت 45 به اضافه تتا و سمت چپ هم یه 2 باقی مون مساویه با 2. خب میتونم تانژانت معکوس بگیرم. اگر تانژانت معکوس بگیرم 45 به اضافه تتا میشه برابر با تانژانت منهای 1 2. تانژانت معکوس 2 رو بگیریم. تانژانت معکوس 2 میشود 63 و 43. خب تتا پس میشه 63 و 43 منهای 45 میشود 18 ممیز 43 صدم درجه. اگر این سطح رو 18 ممیز 43 صدم درجه بچرخونیم، نیرویی که توی نقطه آ ایجاد میشه 2 برابر نیرویی هست که توی نقطه بی ایجاد میشه.